ای محمد زینتی هر قصه داستانی حرم، بلبلی گویای زیبا سروی بستانی حرم. لاله گلزار گیتی قمری باغ ایرم، آن گل فردوس علیا در گلستان حرم. آفتاب هر دو عالم اختر بدر منیر، کوکبی نور و ضیا شمع شبستان حرم. و از می مینایی دین تو دارد جاویدان، سینه پرسوز در سر شور مستان حرم. می کشد این صید دل را لحظه لحظه سوی خود، با کمندی سنبل زلف تو داستان حرم. از حریم حضرت پروردگار بی نیاز، می رسد سود پافاق از نیستان حرم. کین حرم باغ است یاراند همه گلزاری و جبهه شان عود بصیر بود در خاک آستان حرم. خیز سالک به شب در ذکر حق بیدار باش، خیز سالک به شب در ذکر حق بیدار باش. ره رو از راه حق غافل مشو در کار باش. هم دری توبه کشوده هم دری فیضی ازل، یاد عصیان کن سحرگاهان به استغفار باش. روز فارغ نیستی از کسب و کار زندگی، شب به ذکر و فکر و یاد حضرت جبار باش. همچو شمع سر بریدش که ریز از سوز دل، با فغان و ناله و با سینه افگار باش. ناله و زاری مشتاقان خوش آید یار را، عاشقی زاری اگر در ناله های زار باش. مردمان در خواب تو خون خور به شبهای دراز، گنج وحدت را بیابی دایما هوشیار باش. وصل سوز شازی به دردی رسد پروانه را، داغی سوز عشق اگر خواهی به یادی یار باش. از ادب نبود کیو بیدار تو خوابی دراز، مهری و در دل اگر پیداست با دلدار باش. حاصل هر دو جهان داده به یک شور جنون، حاصل هر دو جهان داده به یک شور جنون. دست افشان از دو عالم طالب دیدار باش. کسی پرسید از ابراهیم ادهم، کسی پرسید از ابراهیم ادهم، همچو که جهان را کردی برهم. بگفت هنگام روی تخت بودم، به چشمم تخته را وانمودند. بدیدم خوابگاه خویش در خاک، از این بابت گریبان را زدم چاک. که شد ملک جهان در دلم سرد، ز عشقی و پیدا شد به دل درد. فشاندم دامن از این گرد امکان، برای حق زدم سر در بیابان. چی سود از سختی های روی تخته، که نوشی قطره آب ز پخته. مقامت ذلت و عزت چی خواهی، طلب بر کف کنی فضل الهی. بگیری دامن فضلش چو اعمی، که شاید دستی تو گیرد به فردا. اگر پندی جنونی را کنی گوش، همیشه شربت وحدت کنی نوش. و فرمان جنونی کن اقامت، نباشی تا هراسان در قیامت. جنونی سوی وحدت ره نمودد، کلیدی گنج مقصود را کشودد.
کلیم اگر حرف جنونی از زبان است، همه چون شیر از پیستان جان است. صلی الله علی سیدنا محمد صلی الله علیه و سلم.